سلام، خوبی؟ چطوری؟ برا بچه گل یوتیوب چیکار میکنی؟ من مثلا سر رفته و تنها بودیم، گفتیم یه ویدیو بدیم بیرون. شیش روز پیش هم یه ویدیو دادم بیرون، خیلی قشنگه، حتما برید ببینید. یا این بالا میاد خب، یا اینکه بزنید تو چنل هستش یه ویدیو تو مدرسه به طور کاملا یواشکی ضبط کردم که نزدیکم بود مدیر مدرسه گوشی رو بگیره و همه ویدیوها رو پاک کنه که این اتفاق نیفته. اومدیم یه خورده با هم دیگه صحبت کنیم. خب اما زندگی آینده چی قراره بشه، ما جوونا هم سن و سالای خودم، فکر نمی‌کنم شما هم خیلی نگاه کنین، ولی خب اشکالی نداره. میدونی چنل من الان شورت ویدیو من خیلی میذارم، تقریبا هر روز یا روزی 2 تا شورت ویدیو میذارم، ویدیو کوتاه که ویوهای خوبی هم میخوره، مثلا 2K 3K میخوره، ولی خب متاسفانه کسی حمایت نمیکنه، میدونی چنل رو ساب نمیکنه و منتظر اینم که چند تا ولاگ قشنگ بگیریم، مثلا ولاگای شهربازی، ولاگای دوربین مخفی مثلا با رفیقام اینا بگیریم که اگه حمایت کنید خیلی بهتر میتونیم این کارا رو انجام بدیم. و بریم سر اصل مطلب. خودم اولا معرفی کنم. من ماهانم، فامیلیم زاره هستش و چند وقتی بود میخواستم خودم رو معرفی کنم توی یه ویدیویی که نشد، میخواستم خودم رو بهتون بشناسونم. تقریبا 18 سالمه، متولد 86م، تیر ماهی هستم و اینکه اصالتا شیرازی هستم، ولی خب فعلا تهران زندگی میکنم که شیرازم میریم و میایم، یعنی شیرازم هست. و اینکه ازم حضور شما حدود 4 سالی هست که من این چنل رو ساختم و اینکه به طور 3 سال پیش 4 سال پیش اولین ویدیومو گذاشتم و 3 سال پیش جدیت شروع کردم که 1-2 سالی به وقفه افتاد به دلیل اینکه میخواستیم یه مهاجرتی کنیم شهر به شهر و اینکه نتونستم ویدیو بسازم و اینکه یه مدتم خیلی ناامید شدم از همه چی، ولی خب الان امیدم برگشته و تا رو به آخرش من اینجا خواهم ماند و هدفم از این چنل اینه که شما رو بخندونم و اینکه بتونم بهتون ایده‌های جدید یاد بدم، چیزهای جدید یاد بدم. پس برای این کار باید خودمو اول ببرم بالا که بتونم به شما چیزهای جدیدی رو نشون بدم و ایده‌های جدیدی و فصل جدیدی از زندگی، مخصوصا به هم سن و سالای خودم که الان سن مهمی داریم یاد بدم. چون الان هم سن سالای خودم متاسفانه میبینم تو خیابون خیلی به جای وخیمی کشیده شدن، خیلی چیز میزا تغییر کرده و سراغ چیزایی رفتن که نباید تو این سن میرفتن، چون که سن خیلی مهمیه و جامعه هم خیلی خراب شده. خب اصلا نمیشه زندگی کنی. الان من خودم هم سن و سال من صبح تا شب کار میکنه، خرج مادر پدرشه، با اینکه قدیم اینطوری نبود. قدیم پدر و مادر کار میکردن، خرج بچه رو میدادن. الان دیگه طوری شده که هم پدر کار میکنه، هم مادر کار میکنه، هم بچه کار میکنه، بازم سخت زندگی کردن و جواب زندگی رو نمیتونن بدن. و اینکه ازم حضور شما که یک کتابم هست که میخواستم بهتون معرفی کنم، بخونید. خیلی کتابی که میخواستم بهتون معرفی کنم که خودم دارم میخونمش در حال حاضر، چیزیه که آیسان اسلامی عزیزم این کتاب به ما معرفی کرد. کتاب معجزه شکرگزاری. من اینو از آیسان عزیز یعنی باعث شد که بشناسمش و اینکه بر اساس اون سنی که من الان دارم تجربه‌های خیلی بیشتری دارم از زندگی. میدونی چرا؟ چون که
خیلی ها مثلا حالا به خارجی ها، چون ما ایرانی ها اکثرا بچه هامون سر کار میرن، به غیر از اینکه پدر مادرای خیلی پولداری دارن. خب ما الان مثلا من همسن سال خودم که شرایط زندگیمون سخت بوده و شاید هم الانم هست، از 15 سالگی حتی 14 سالگی کار کردن. اون کسی که مثلا وضعش خوب بوده شاید 18 سالگی تازه نیاز داشته باشه بره کار کنه، که اونم شاید باز پدر مادرش بهش کمک میکنن، نوش جونش هم که بهش کمک میکنن. ولی خب باید یه فرقی بین ما و اون باشه. ما تجربه هایی توی زندگی گرفتیم که اون هیچ وقت نمیتونه بگیره. تو سن کم تو سری خوردیم، سر کار رفتیم، پول به دست آوردیم، همه کار کردیم. خب فرقی باید بین من و اون باشه. اون الان داره بهترین زندگی رو میکنه، تازه بره سر کارم پولشو به دست بیاره نیارم به درک پدرش میزنه براش، میگه برو. اصلا شاید سر کارم نره. الان خیلی ها هستن، خیلی ها که نه، متعددی هستن که سر کار نمیرن. ولی خب توی زندگی مثلا غربی یا مثلا خارجی هایی که مثل کشورهای اروپایی و آمریکایی، عزیزم قربونتون شکل ماهتون، من رفتم یه مشکلی برام پیش اومد، نمیدونم چی شد، همه چی به هم ریخت و وسط. خب خلاصه ماجرا داشتیم میگفتیم زندگی داریم مثلا زندگی اروپایی و آمریکایی که پسر به 18 سالش میرسه، یا نمیدونم دخترام اینطوریان یا نه، اونو دیگه شما اگه میدونین تو کامنت ها برام بنویسید. پسر به 18 سالش میرسه میندازن شروع میگن برو برا خودت کار کن، خونه و زندگی و این چیزا رو به دست بیار. خب متاسفانه ما ایرانی ها نداریم همچین چیزی رو. ما میگیم پسرم دخترم، حالا دختر رو ولش کن، ولی خب پسرم تو بیا درس بخون، من پولو بهت میدم. ولی خب الان اصلا این چیزی غیر ممکن شده به غیر از اینکه شما یه پدر خیلی پولدار داشته باشی. و خلاصه ماجرا من اومدم خودم معرفی کنم که بس به اینجای کشید. من ماهانم، فامیلیم زاره، اصالتا شیرازی ام، تهران زندگی میکنم که میرم و میام، دیپلمو میگیرم امسال، متولد 86، برج 4 تیر ماهی هم. و اینکه امیدوارم که این ویدیوهایی که میذارم براتون و برای همسن و سالای خودم تاثیرگذار باشه. چنل ما کلا 5 بعدی داره. یه مینی کلیپ فان اومد بیرون، یه مینی کلیپ ولاگ اومد بیرون، یه دیدیش ریاکشن اومد بیرون، یه دی مثل الان اومدم خودمونی با هم دیگه صحبت کنیم که خودم اینطور ویدیوها رو همیشه بیشتر از همه دوست دارم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ویدیو قبلی هم حتما برید ببینید، خیلی خنده داره، ولی خب متشکر میشم با هدفون ببینید. و اینکه چنل رو حتما سابسکرایب کن، لایک هم بکن، کامنت هم دوست داشتی بذار، اگه ویدیو هم دوست داشتی نداشتی هم از شما چنل رو حتما سابسکرایب کنید تا دیگه دیگر. بدرود، مان همزی هستم.